خلق کرد و هم کنفرانس فلسفه رو و هم کنفرانس نشست امروز رو به صورت فیلم ویدئویی در ضبط کردن در زمان که حالشون هم خیلی مساعد نیست حالت ما رو ویدئویی بیشتر بیاریم. پروفسور پرینگ یک معرفی خیلی کوچیک ازشون بشه، بیشترین شهرتش در ایران به خاطر بحث فلسفه تربیتش هست. یعنی در واقع بیشترین ذکری که از نامشون در واقع در رشته‌های فلسفه تربیت و در رشته‌های برنامه درسی میشه از بعد دیدگاه فلسفی ایشون. اما گرایششون به بحث شناسی با کتاب تقریبا مشهور ایشون که به الان ویراست سوم رسیده The Philosophy of Educational Wisdom، این کتاب در واقع ویراست سش هست، به ایران هم در واقع سرایت کرد و وارد شد و من فکر میکنم که ترجمه هم از این کتاب توسط دانشجوی علامه یکی دو سال پیش شده بود که ویژگی ترجمه دانشجویی داره دیگه، چون که خود فلسفه یک طرف، ترجمه‌اش هم در واقع یک طرف، خوندنش توسط در واقع اساتید هم به یک طرف. این که اگر عمری در واقع باشد این کتاب در دست ترجمه بنده و خانم دکتر قاسمی هست و امیدواریم که بتونیم قبل از اینکه هم خودمون فوت بشیم و هم وقت در فوت بشه این اتفاق بیفته در مورد این کتاب و ترجمه‌اش در بیرون بیاد. یک مقدمه‌ای هم ایشون برای خوانندگان ایرانی در واقع نوشته که این کتاب رو در واقع می‌خونن، کمی جنس ایرانی و ارسمان که فلسفه اسلامی و ایرانی هم درش در واقع وجود شده است. پس سابقه اصلی ایشون توی برنامه درسی و فلسفه برنامه درسی ادامه کارهای استن هاوس هست، که موضوع برنامه درسی در کار کردن. کار استن هاوس رو اکستند و اکسپند در واقع کرده ایشون، خصوصا بحث تیچر از ریسرچر یا معلم پژوهنده در واقع، یا عرض کنم که ریفلکتیو تیچر، ریفلکتیو پرکتیشنر، این عبارت‌هایی که خود استن هاوس اصالتاً استفاده می‌کرده و بعد از اون الیت و بعدش در واقع پرینگ. 13 سال رئیس دپارتمان تعلیم تربیت دانشگاه اکسفورد بودن. بیشترین درسی هم که در واقع میدادن همزمانی که بنده افتخار دانشجویشون زمان ارشد در واقع داشتم، هم در دوره دکتری فلسفه روش شناسی رو با بچه‌ها کار می‌کردن و فلسفه برنامه درسی این دو تا در واقع رشد این تمرکزشون. اخیراً به حوزه اسلام و عرض کنم که فلسفه اسلامی گرایش بیشتری پیدا کردن. به قول دکتر صادق‌زاده ممکن تأثیرات دانشجوهای در واقع مثل خانم مراد مبارک باشه که از تاجیکستان بوده، چون من خیلی آورده اسلامی برایشون نداشتم توی این حوزه، چون حوزه کاری من اصلا در بحث در فلسفه اسلامی نداشت، ولی مطمئنا در واقع دانشجوی این کاری کردن و کتاب مشترکی رو با ایشون چاپ کردن تحت عنوان اسلام و هایر ادویکیشن، یعنی فلسفه اسلامی رو تو بحث آموزش عالی در واقع به چاپ رسوندن. کتاب دیگه که ازشون اخیراً چاپ شده کتاب ویدئویی هست که در واقع جزو کتاب‌های معروف با ظهور انتشارات بلومبرگ هست، بلومزبری در واقع هست. و یک کتاب هم یک کتاب هم اخیراً راجع به خود ایشون در واقع در دست چاپ هست، یعنی یک کتاب خاص راجع به این افرادی که در واقع به این درجه امریتس پروفسور میرسن، معمولا انتشاراتی از جمله بلومزبری کتابی رو قبل از اینکه در واقع اینها از دست برن توسط افراد دیگه نوشته میشه که بشه اونجایی که امکان داره ممبر چکینگ اتفاق بیفته، از خود اونها راجع به تفسیر در واقع ایده هاشون سوال پرسیده بشه، نه اینکه بعد از اینکه در واقع از دست رفتن ما تفسیرهای چندگانه‌ای داشته باشیم. پس این کتابای برای همین ویدئویی هست، فیلسوفی آف ادویکیشنال ریسرچ، فیلسوفی آف ادویکیشن و لرنینگ تیچینگ اند فیلسوفی.
اینا در واقع جزء آثار اصلی ایشون هستن. در ایران هم در دانشنامه برنامه درسی ایران یک مطلب تحت عنوان ریچارد پرینگ در ادامه مطلب‌هایی که در حوزه آدم‌های کلیدی به حوزه برنامه درسی دیده شد، عرض کنم که یه مطلب یعنی راجع به استنهاس نوشته شد، راجع به الیت نوشته شد و دیدیم که راجع به ریچارد پرینگ هم میتونه همین ادامه اندیشه رو در خود داشته باشه. یه مطلب در دانشگاه برنامه درسی ایران برنامه ایشون در واقع نوشته شد. خب دیگه من فکر کنم 28 دقیقه ویدئوش هست، در واقع طول می‌کشه. بالا این مقاله هم که خدمتتون ایمیل شده از همین کتاب بود که مکمل همین کار هست. ولی همونجور که الان دید یک با یه نگاه فلسفی راجع به what is research and what is education از اینها در واقع شروع می‌کنه تا به بحث action research و practitioner research در واقع خواهد رسید. اگر سوالی در ابتدا دارید برنامه هست که بعد از 28 دقیقه خدمت دکتر قاسمی پویا خواهیم بود و عرض کنم که هم یه ذره انتظار داریم که حالشون امیدوارم که بهتر شده باشه. خیلی سرحالتر شدن که چند روز پیش سرماخوردگی یه ذره نگرانشون کرده که حضور پیدا کنن و یعنی در واقع سلامتی حاصل شده و انشاءالله که همچنان مثل سلامتی کامل همراه شما باشه. و خانم برینگ که در مورد سال دکترشون در میزنی دارم سوال میکنن استفاده‌ای هم از اون باشه نمونه های دیگه هم از اون باشه. این روشن کنید. Well, hello. First of all, I apologise for not being with you, but because of a certain illness, I was prevented from flying. So I hope this will, to some extent, compensate. Really, you've asked me to talk about practitioner research, which, of course, I think is very, very important. And I want to explain why I believe that. There are two very general preliminary points I wish to make. First of all, asking the question, what is research? And what is it about research that would make it distinctively educational? Well, very briefly, with the first one, I want to say that research is to really look systematically to find out a solution to a problem.
And I think the important thing there is this notion of systematically. We pursue a problem by looking for what is appropriate evidence, subjecting it to criticism, and in that way we can feel confident, or more confident than otherwise, in the solution. And then what makes that educational? And that takes us into really areas of philosophy. But what do we mean by an educational experience? What do we mean by helping young people to become educated human beings? What is the sort of activities that we should be researching into that is related to developing the educational values, the educational personalities of the young people that we are in charge of? And therefore, and this is a question which certainly in this country is not asked nearly enough, because we have all sorts of things coming from government about educational standards, about making people more educated, without asking very deeply what that means. Why do we call them educated? And I really think that for an educated person, it is not only to have learned something, but also to have learned something that is worthwhile. An educated person is a person who, through learning, has become somehow a better person, through developing understanding, through developing appropriate values, through being more of a person. So educational research isn't really just finding out how people learn, it's about the kind of transactions that take place when people are learning, the values which are embodied in those transactions, as well as the kind of learning which finally takes place in them. So that's really what I want to do. Now my general argument, therefore, is that research, therefore, that's education, should be really focusing upon those transactions that take place in a classroom or elsewhere through which we are trying to educate young people, or old people as well, but let us focus very much upon the kind of thing that goes on in universities or in schools. And what I want to argue, and this is why practitioner research is so important, is that teachers cannot be removed from that process of research. They're the ones who are going to make things happen. They're the ones who are going to be ultimately the educators. They're the ones who are going to be there on the action, on the stage, as it were, in the classroom, through which these young people are to become more educated. So therefore, have we got to see that the teachers, who are so often ignored in the research literature, and are so often seen as dispensable when it comes to research findings, is it necessary really for the teachers somehow to be researchers? Researchers into their own practice, researchers into their own schools, researchers into their own classrooms. Is it not just enough that they read what other researchers have said and they simply apply it to their own particular classrooms? Well, I want to really say here what are some of the criticisms that have emerged about educational research. Well, first of all, I'll mention four. It's certainly been a criticism in this country, in Britain, from various governments, that really the kind of research which goes on in so-called education doesn't really help the government, doesn't tell them what works. They're interested in looking at research saying, aha, if you do this, then that will happen. Just as if you, in physical sciences, if you do a certain thing, then it will cause other things to happen. It's been well proven, you can carry on. What are the particular actions, the particular deeds that a teacher will do that will make sure that a child learns this or that?
So the criticism that education research does not give us these broad theories which then the teachers can simply apply. Second kind of criticism is that research not only doesn't help government, it doesn't help a lot of teachers. A lot of the kind of things which you read in journals, the research, the educational journals, first of all, a lot of it is hardly readable as far as teachers are concerned. Often the language is very, very difficult to understand. Often it's far removed from the actual practice of the teachers. So a lot of research just doesn't help the teachers as professionals. The third kind of criticism, which is frequently put, is that so much of that research is fragmented. So-and-so will do that bit of research, then somebody else will do another bit of research. Whereas if you look at the physical sciences, at physics, at chemistry, at biology, what you will get is a coalescence of different people researching, building up a theoretical position across the board, across different contributions from different scientists, different countries, and gradually you build up a certain science that explains how things work. It's not like that, it seems, in education. All these PhD theses, how do they relate to each other? It's very fragmented. We don't seem to be building up accumulation of knowledge. And then another criticism is so much of educational research, according to the government at any rate, tends to be rather ideologically biased. Starts off with certain assumptions about young people, about society, on questions of fairness, justice and what have you. So those are the kind of criticisms which we've got to bear in mind when we start looking at the teachers being involved in research and the whole notion of action research. Now, one of the issues here, I've referred to science. And of course, you know, the scientists work on the assumption that you can find out what causes what. If you really want to understand scientifically the causes of cancer, then you do a lot of research, and gradually you build up a picture of different kinds of cancers, the different biochemical causes of this cancer and that cancer. So that concept of causality, X causes Y. If whenever X, Y occurs, or whenever Y does not occur, X does not occur. Sorry, that's all a bit technical, but you understand that general notion of causality. And sometimes there are different ways in which one can look at that notion of causality. One very interesting study I've just been reading is the work of the Regius Professor, who was the Regius Professor of Medicine here at Oxford, who really, through his research, established conclusively that smoking kills, that smoking is a cause of cancer. It was resisted enormously by many, many people, even by scientists. It was certainly resisted by the tobacco industry, that of course saw a great deal of loss and tried to rubbish that kind of research. But the kind of research of causality there was what you might call epidemiology. That is, getting enormous number of cases, tracing them through, and seeing how there was a very close connection between those who smoke and those who subsequently get cancer. So it would establish a certain causal relationship. Of course, it wasn't 100% the case, because some people's bodies might resist that particular cause. Other factors might come in that actually changes the situation and so on. But the evidence was overwhelming, and I think now we would take it for granted that smoking causes cancer. Now, are there things like that in education? Is there that kind of research? Well, there are what you might call longitudinal studies.
studies where you take a certain number of children born in England in 1948 and you follow an enormous number and you follow them all the way through. Another lot in the 1950s and you follow them all the way through. What we call longitudinal studies. And those studies will show that there doesn't seem to be a very strong correlation between certain social conditions and subsequent educational performance. Things like social class, etc. So there's a lot of literature in this country, and I think in the United States, which related social class, social conditions to such that if you really were going to enable many more young people to succeed, then you'd have to do something about the social conditions in which they're living. So money has been invested, for example, in early years. Some schools now that have lots of rather poor children from poor backgrounds will have proper meals there, because often these poor children are not fed properly, and very often if they're not fed properly, that's going to affect your educational performance. So there is that kind of research which is exceedingly valuable, which really plays or ought to play into political decisions about the organisation of education. But there are many exceptions, and you often find that people who come from very difficult situations nonetheless succeed. And there are others who come from very, very fine, wealthy, encouraging situations, don't succeed. So the notion of simple causality is very difficult to establish, but it's still a factor, and one which teachers and the people who run the school system ought to take into account. But the important thing is that where we are different from ordinary physical things is that we have when we act, when we behave intentionally. We have intentions, we have motives. We come to the situations with a particular way of understanding that situation, of having certain values which enable us to see things in one way rather than another. In other words, educational research has to take into account very much what is going on in the minds of the people that we are researching. What are the background understandings that they bring with them to school? What are the intentions when they are in school? What is motivating that young person over there in the classroom? And so educational research must look at how situations are interpreted by the people whom you are teaching, whom you are educating, as well as the intentions and the motives and the values of the teachers themselves. And that makes it very different from ordinary research in the physical, biological and the chemical sciences. So there is that very difficult, complex situation in any classroom or in any group of people. To understand it requires trying to find out more about the social context of that group, what's going on in their minds, what are their intentions, and so on. And some people would argue that's a purely subjective, you can't really get inside other people's minds. Well, you can, up to a point. If you try. You do know when people are angry. You can find out when people are acting from jealousy, or from ambition, or from hostility. This is all things, but all crucial when we're trying to think about what is going on in classrooms. So therefore, research into human beings and into educational situations in particular, those conclusions need to pay attention to the particular context and to the culture that the children bring with them to school, say, and one must arrive therefore at conclusions which are always a little tentative,
always need to be checked, to be tested out, knowing that the very action within those classrooms is going to change the situation to some extent, and therefore might make you, the researcher, revise your conclusions. One never reaches the conclusion. It's always something open to refinement, to development, to critical engagement. That's why I think case studies become a crucial part of educational research, in which you look deeply into a particular case, in which you see all the different contexts, contextual features, which are playing upon how people think and how they behave. One difficulty with that, which comes across so many times in doctorates and so on, is that if you've got to do the case study, doesn't that make that research very interesting for that particular classroom, that particular school? But that particular classroom and that particular school is unique, and therefore you cannot generalize from it to other situations, to other cases. And that's what I call the uniqueness fallacy. Because in one sense, you and I are unique. The situations you are in, that I am in, are in some sense unique, but they're not in every sense. You and I are not unique insofar as we are human beings, with human desires and feelings, and human problems that we have to face. That within a particular culture, your culture, my culture, there are many things in common between these different sort of cases. So case studies can be very important, not only understanding the particular situation, but bringing out, one hopes, those features of the situation which would also enable one to approach other cases in a more enlightened way. And therefore I think one needs to, for doing research, case study research, one has got to think about how what I'm learning here will help me see things differently in other cases, and to test out my hypotheses in those sort of cases. So you can see really why, for educational research, I think that teachers are crucial. They are the ones who really know the situation. They are the ones who are there day in, day out to experience it. They are the ones who are going to change the situation, if anybody is going to change it. Whereas in fact, the way in which educational research is often conducted is by people coming in from outside and treating the teachers as though they're not researchers. Their voices isn't very important. That teachers do not play a substantial part very often in educational research. That is why there's now a strong movement to change that. To see that teachers ought to be at the centre of the research movement if we're really going to improve the quality of experience and of learning of children in schools, students in universities. But in order to do that, there are certain things that are crucial, which are crucial to the very concept of research which I have already mentioned. First of all, if you're doing research of any kind, you need constantly to clarify what it is that you're trying to show, what it is that you are doing. And the teachers, therefore, if they're teaching mathematics in the classroom, if they're teaching history, whatever it is, need to clarify in their own minds what it is that they are trying to teach. What's the kind of knowledge that they really want the children to take on board? What are the kind of values which they want the children to acquire in doing this? So the teachers as researchers have to clarify what it is that they're trying to do, because unless you do that, then you cannot see what is going to be the evidence to support what you're doing or to negate your particular conclusions. So
clarification, setting out, as it were, a hypothesis. If I do this in teaching mathematics, these will be the sort of consequences. And then you can put that to the test. Secondly, apart from that clarification of the purposes, the ends, you also need then to say, well, what then is the kind of evidence that I need to gather in order for me to be able to check that what I am doing is meeting the desired educational ends? What kind of evidence? We don't want just subjective kind of feeling. What is the evidence? So here, practitioner research has really developed, thinking very clearly about that kind of evidence. One thing would be to invite another teacher into the classroom to observe what's going on. So they are able to point out things which you may not notice as the teacher. The person not paying attention, the person being silly, the person wanting your attention but not getting it. That critical observer I think is crucial to education, educational research, and indeed to all kinds of research. That great philosopher of science, Karl Popper, knowledge grows through criticism. If you're going to have teachers as researchers, action researchers, then they have got to be engaged in a critical discussion. And that doesn't come easy, because very often what we want to do is to defend our beliefs, defend our actions, and not want to open them up to the criticism of others. So where you're going to have action research, practice research, it depends so much upon the quality of the relationships within the school, within the university, so that people are prepared to expose themselves to criticism in order to achieve their particular educational goals. And therefore, another way of doing that would be to take video recordings of what is going on. So you can look back at what you have said, what you have done, your actions, and you think, oh gosh, did I really say that? Did I really look like that? Did I show the fact that I disagreed with somebody when I was really trying to encourage them to speak? That video, seeing yourself or hearing yourself on tape recordings, getting the views of the pupils about whether they've learned, and even tests as to whether the children have at the end of the time. So all these different ways of collecting evidence in order for the teacher, the person engaged in the educating, for them to be able to look critically at what it is they're doing. And in the light of that, they will probably revise what they're doing. They will even begin to question the values of what they're trying to teach in teaching of history. So, back again though to these notion of values, because one of the main jobs of an educator, of any researcher, is to be objective as possible. To base his or her conclusions upon the evidence and not upon one's own personal prejudices, one's personal wishes and so on. So it's very easy for people apparently doing research, but nonetheless to show a great deal of prejudice because of the particular values, the particular aspirations which they have. So, for a teacher to be a researcher on his or her own practice in a classroom, in a university classroom, it requires trying very hard not to be prejudiced, not to be biased, but to see where the evidence leads one. It's a real problem of impartiality. I want therefore to say that the challenge, back to the criticisms of a lot of research, is that we have, I think, ignored
the practitioner perspective. It's the practitioner who is ultimately going to make things happen. It's the practitioner whose values are going to be given, handed over, as it were, to the pupil. That love of history, that love of literature, that caring for humanity, those sort of values are the ones that the teacher is going to be exposing the children to. And therefore it's important that the teacher does research into their own values and into their own methods of getting those values across, and getting across a deeper sense of understanding for the young people in his or her care. Therefore they must be much more central than they have been. Of course, in doing that, in engaging in that kind of critical attitude, so they will be drawing upon, if you like, the higher level research that other researchers have given. That will feed into their thinking. But it won't be that research which will say exactly what it is that they have got to do. There is a relevance in those large-scale studies that I mentioned right at the very beginning. There's a relevance of that to the teacher's perspective. But it isn't the be-all and the end-all. Nothing will tell the government exactly what all teachers ought to do to make things work. Because teachers are different, one from another. Some have an enthusiasm for certain kind of things and others for other things. Some are sharper than others at witnessing what is going on in their own particular classrooms. Teachers come with prejudices, different cultural values, and so that will all affect what really goes on. The solution, therefore, is to bring the teachers on the inside to be engaged actively in research. Action research, to me, seems to be absolutely crucial. It needs to be taught. It needs to be part of teachers' professional development. And that is what I think the university can do. Thank you very much. گرچه اون مقاله‌ای که از اون کتاب ایشون نوشته شده بود در واقع میوه همین مطالعه بود، ولی من سعی کردم دانشجویی چند که در واقع این مواردی بهش طبق معمول ایشون اصلا در واقع ویژگیش اینه که با تحلیل مفهومی کلمات در واقع شروع کنه. What's the education and what's research؟ education چی هست؟ research چی هست؟ و education و research چی هست؟ و education of research و research in education چی هست؟ education researcher کی هست؟ چون اصلا ویژگی فلسفیشون در واقع سمت این کشونه که ما به کی میگیم محقق تربیتی یا پژوهشگر تربیتی که بعد میگیم معلم اون نیست و مثلا محقق تربیتی یک چیز دیگه است و معلم در واقع یک چیز دیگه است. و در انتهای این در واقع گفتار تمام تلاشش رو داره میکنه که بگه teacher perspective و دیدگاه معلم ظرف سالیان سال و سالیان سال مورد غفلت قرار گرفته. معلمی که خودش بهتر از هر کسی دیگه ارزش‌هایی که در هنگام تدریس تاریخ و هنگام تدریس ریاضی داره در واقع باش کار میکنه بهتر میشناسد و بهتر در واقع میدونه. پس در انتها میگه من انتها رسیدم به این میخوام برسم که در مورد معلم‌ها بهتر است به جای پرسکریپشن و تجویز به سمت پروپوزیشن، سمت دادن پیشنهاد در واقع حرکت کنیم و معلم‌ها رو داخل تصویر بیاریم. Bring the teachers inside در واقع. به جای اینکه ما ریسرچر اوتسایدر باشیم و ما در واقع از بیرون بریم معلم‌ها رو تحقیق کنیم یا عنوانی که بالای خود در واقع این چپتر رو برده researching with teachers and researching on teachers در واقع این در واقع چیزی که action research یا practitioner research در واقع هست که انجام میده. ولی شروعش رو از نقد خود تربیت شروع کرد که حالا
قبلا هم توی نشست بهش اشاره شده که چرا ما به اکشن ریسرچ در واقع باید اهمیت بدیم رو از نقد پژوهش تربیتی آغاز کرد. 4 تا نقد اصلی رو گفت که من فکر کنم پژوهش تربیتی ایران هم کاملا در واقع وارد هست این نقدها. اولی این که آیا این پژوهش‌ها به دولت کمک میکنه که بتونه سیاستی رو اتخاذ بکنه یا سیاستی رو اصلا کنار بگذاره؟ آیا بالاخره پژوهش‌های تربیتی میتونن به سیاستگزار اینو بگن که مدرس استعدادهای درخشان رو در واقع توسعه بدن یا مدرس استعدادهای درخشان رو در واقع محدود بکنن؟ 2. آیا پژوهش‌های تربیتی به معلم برای حرفه‌مند شدنش در واقع کمک میکنه یا خیر؟ اینا سوالاتی است و نقدهایی است که در واقع در پاسخش میگه نه. 3. پژوهش‌های تربیتی برخلاف پژوهش‌هایی که در حوزه علوم دقیقه اتفاق میفته بسیار پراکنده از هم پاشیده و فرگمنتد هستند. به عبارتی اکیومیولیشن یا اجتماع یا جمع شواهد علمی در پژوهش‌های تربیتی بسیار اندک است و پژوهش و نقد آخرش همین هست که بیشتر پژوهش‌های تربیتی به واسطه یک ایدئولوژی خاص سوگیرانه در حال انجام هستند. حالا به بیشتر ممکنه در مورد کشورهای ذره بحث‌های مثل امپریالیست پژوهشی یا روش شناسی صادق باشه. یعنی حتی ما پژوهش‌های تربیتی هم طوری انجام بدیم که از غرب در واقع وارد شده روش‌هامون و ابزارهامون و نگاه‌هامون به مسئله باز دوباره نگاه‌ها و ابزارها و شیوه‌هایی باشه که در واقع از لیترچر بین‌المللی وارد کشور شده و ما لیترچر ملی رو برای در واقع کنترل و اصلا جهت و پیدا کردن مفاهیم تربیتی کشور نداشته باشه. بعد از این 4 نقد شروع میکنه به بحث در واقع چرایی اکشن ریسرچ و چرا در واقع به سمت اکشن ریسرچ بریم. نقطه اصلی و در واقع نقطه تمرکز ایشون برای این حرکت عرض کنم که بحث این هست که ما با چی سر کار داریم؟ چی رو میخوایم توی پژوهش تربیتی مورد پژوهش قرار بدیم؟ در پژوهش‌های علوم دقیقه مشخص است آن رفتار و یا نمود بیرونی مورد پژوهش قرار میگیره. مثلا در مثال زد smoking kills یا smoking در اعتیاد نه کانسر ایجاد میکنه. کانسر کیلز یا smoking kills smoking کانسر ایجاد میکنه. چی شد؟ یه جا گفت smoking kills. آره smoking بوده که به فارسی سیگار کشیدن سیگار کشیدن استعمال دخانیات در واقع ایجاد رشد کننده و اینو نشون گفت که پژوهشی الان در اکسفورد انجام شده به یعنی مشخصاً اکیومیولیتدلی و اصلا متا ریسرچی و از کنم که متا انالیسیس نشون داده شده که اگر اینقدر سیگار بکشی موجبات در واقع نزدیک شدن به کانسر رو اینقدر ایجاد خواهد کرد. اما در مورد پژوهش‌های تربیتی راجع به چی حرف می‌زنیم؟ راجع به اسموکینگ حرف می‌زنیم، راجع به اعتیاد، راجع به عرض کنم که استفاده از نه، بلکه در پژوهش‌های تربیتی راجع به پشت رفتار، آنچه که معلم سر کلاس کنشش هست راجع به اون حرف نمی‌زنیم. راجع به موتیوها و اینتنشن‌های پشت این که ما اصطلاحاً در واقع میگیم هم صدایی معروف در واقع behaviors and then beliefs and then being. ما در ایژوکیشن راجع به این beliefs و being حرف می‌زنیم ولی بیشتر پژوهش‌هامون و بیشتر در واقع تحلیل‌هامون راجع به همین behaviors هست. حالا کی بهتر میتونه به این beliefs و being دسترسی داشته باشه؟ آیا معلم هست یا محقق بیرونی که میره سر کلاس که ببینه بیهیویر معلم در واقع چه پشتش چه موتیوها و چه اینتنشن هست؟ دایره‌شون هست که معلم بهترین کسی است که میتونه به اون بینگ و بلیفز پشت بیهیویر در واقع دسترسی پیدا کنه. این یک در واقع مقدمه دوم این هست که اگر این رو بپذیریم اون وقت هر آنچه تفسیر می‌شود توسط محقق بیرونی قابلیت چند معنایی و چند صدایی دارد، مالتیپل ریالیتیز دارد. اگر بپذیریم که این رفتار می‌تواند به انواع مختلف در واقع تفسیر شود یا در واقع به عبارتی به فلسفه عرض کنم که پوزیتیویستی اعتنا نکنیم به سمت فلسفه در واقع تفسیر حرکت بکنیم اون وقت there are multiple realities. اگر multiple realities هست و چند صدای چند واقعیتی وجود دارد
باز چه کسی است که میتونه این واقعیت رو و اون واقعیت نزدیکتر به واقعیت رو در واقع تایید بکنه؟ آیا معلم است یا یک محقق بیرونی که مدتی رو در این کلاس در واقع حضور دارد؟ این با این دو مقدمه به ضرورت به چرایی پژوهش در واقع کنش پژوهی یا تحقیق عملی یا پژوهش در عمل یا عرض کنم که اینا عبارت یا استفادهش به اقدام پژوهی، پژوهش مشارکتی و امثال هم در واقع روی میاره و اینجا توجیهش رو اینطوری بیان کنه. و صفحه آخر هم اما این گونه پژوهش علیرغم اینکه توصیه میشه، تاکید میشه و عرض کنم که بسیار بسیار مورد در واقع توجه هست برای تغییر و تحول در نظام آموزشی، چالش‌های خاص خودش هم داره. اصلی ترین چالشش این است که whose values، ما به دنبال ارزش کی هستیم؟ ارزشی که معلم در واقع داره همراه خودش با آموزش تاریخ، با آموزش ریاضی منتقل میکنه، یا ارزشی که توسط ایدئولوژی خاصی در کشور در واقع قرار هست این اتفاق بیفته؟ آیا به اندازه کافی شفافیت راجع به اهداف و ارزش‌ها aims and values، چندین بار میگفتن aims and values اتفاق میافتد، یا یعنی اینکه تاریخ رو به این شیوه درس دهد، به این پداگوژی درس دهد، یا ریاضی رو به این شیوه درس دهد یا ندهد، این یک طرف مسئله است. ولی اصلی ترینش این است که پشت این گونه درس دادن چه ولیویی در واقع نهفته است، پشت این گونه درس دادن چه ایمز و هدفی در واقع نهفته است که آیا این ایمز و ولیوز اگر توسط معلم تفسیر شود، اگر توسط معلم عرض کنم که بیان شود، آیا ما دوچار سوگیری توسط همون دسته از معلمان نخواهیم شد؟ اینا در واقع چالش‌هایی است که توی اکشن ریسرچ در واقع شدت مد نظر هست. یعنی the real problem of impartiality، یعنی در واقع مسئله مهم بدون سوگیرانه عمل کردن هست که آیا از طرف معلمان خواهد شد یا خیر. و نکته که حالا بر خود من آموزنده بود ممکنه به دست شما می‌خوره، نکته آخر اینه که به دنبال پیدا کردن critical friend در واقع باید، یعنی زمان معلم، اکشن ریسرچ معلم عرض کنم که از هر بخش هست که خودش برای خودش کف نزنه دیگه، باید یه critical friend داشته باشه. برای همین کیفیت ارتباط ایجاد کردن در محیط مدرسه برای اینکه کسی رو تبدیل به critical friend یا دوست نقادش بکنه مورد حالا مثالایی زدیم، کسی رو دعوت بکنه کلاس رو ابزرو بکنه، کسی رو ویدئوش رو بگیره نشون کلاس در واقع دیگران بده یا نشون محققی بده. این نکاتی بود که به طور خاص در خصوص اکشن ریسرچ باید عرض کنم که چالش‌هاش گفته شد. من توی بخش دوم خواهش می‌کنم که شما بفرمایید. شما که اسلاید نشد باشه همه چی داره همه باشه حالا بذار بدیم خودم شاید یک ساعت مقدمی پس باید کنترل شده در شده باید بریم من الان اگر اینجا چیدم بله باید دکتر آموزشمن ازش سوال در واقع من نقل قول میکنم بعد نقل کنم ایشون میگه که در مورد با واجد صلاحیت ترین فردی که میتونه عرض کنم که اون ایمز و ولیوز کار رو مشخص بکنه خود معلم هست. اما این یه چالش داره و این که اگر این ایمز و ولیوز فقط توسط معلم تعیین شود و بیان شود و به مرحله سکروتینی یا نرسه، احتمال سوگیری و احتمال اینکه ارزش شخص خاصی یا ارزش گروه خاصی یا ارزش عرض کنم که طبقه خاصی به دانش آموز منتقل شود وجود داره. لذا
وضعیت اصلح رو ایشون زمانی میدونن که ارزش و اهداف معلم بازگو شود، ولی به فضای پابلیک وارد شود، به فضایی که امکان اسکروتینی و امکان نقدش توسط جامعه پژوهشگر برقرار باشد. به نام خداوند جان و خرد. من خوشحالم که توفیق پیدا کردم با اینکه حال خوشی نداشتم، ولی بالاخره به مدد قرص و رخت خواب تونستم امروز خدمتتون برسم. و وقتی که این حالا بگیم لکچر یا هرچی را سخنرانی رو دیدم بسیارم خوشحال شدم، چون من نوشته هام از ایشون خیلی استفاده کرده بودم ولی نمیشناختمش. اینجا دوباره رفتم تو منبع بودم اشتباه نمی‌کنم ببینم که چارته و من از کتابش همین کتاب اونجا 2000 چنده؟ 2000 شدیدم استفاده کردم. من 2000 کردم. بعد خب و کسانی دیگری کاش نمیدونم لوین و الیوت و اینا زنده بودن و میدیدیمشون، یا اینکه استنهاوس و لارنس استنهاوس و دیگران. منظورم اینه که من وقتی اینو دیدم و آقای دکتر محبت کردن، ما را آشنا کردن با قیافه و اندیشه ایشون، تو دلم یه احساس رضایتی به من دست. حالا اون رضایت چیه فکر میکنی؟ دیدم که دیدم چی شد؟ ببخشید چون من معلمی حرف میزنم، بدون سؤال حرف نمیزنم. خب پس اول خودم رو معرفی کنم. معرفی نکردم. من دوستان عزیز، من معلم هستم. اسم کوچیکم اقبال، فامیلم قاسمی پویا. 50 سال آموزش و پرورش هستم. از سال 1343 برخی‌ها شاید پدرانشون اون موقع متولد شدن که ما آموزش و پرورش کنیم. و سلام علیکم. خوبی نداریم. ببخشید. بله. خدمت دوستان عرض شود که من از 18 سالگی از روستا معلمی رو شروع کردم تا امروزم که 71 سالگی اسمم معلم. اونه که حرفا معلمیه و رفتارم روشا معلمی، پرسش پاسخ و پرسیدن و همه این قضایا بر اساس همون تجربه معلمی. خوشحالی بود که از ایشون رو دیدم. پرینگ بود. من تونستم اینا را بخونم، هضم بکنم، به صورت محلی و ایرانی در بیارم و 3 کتاب در این زمینه بنویسم. این جای خوشحالی بود. چون که از اونجا شروع کردیم این کتابی که تحت عنوان پژوهش در عمل، زیر به اصطلاح عنوانش یا عنوان فرعیش راهنمای تغییر و تحول در کلاس درس و مدرسه، برگرفته از نظریات این اندیشگران بوده. چون آقای دکتر هم اشاره کردن حالا به عنوان امپریالیسم فرهنگی ازش به قول کارلو اینو به کار برده. اگر به کار ببریم فعلا همین، اگر این هم بذارم امپریالیسم فرهنگی باید منم تحت تاثیر امپریالیسم فرهنگی بوده و هستم. چون الان نگاه بکنیم بیشترین منابع هم از انگلیسی هاست در مورد اکشن ریسرچ. الان ممکنه ما به شکلی داشتیم ولی اونا تئوریزه کردن و به شکلی در آوردن. اما خوشحالیم از اینجا هست که من اینو تونستم ایرانیزش بکنم، محلی بکنم و 3 کتاب در این زمینه بنویسم. اولیش تحت عنوان راهنمای عملی پژوهش در عمل بود که حدود 18 سال پیش به پژوهشکده تعلیم و تربیت وقتی که دکتر محمدی اونجا تشریف داشتن اونجا چاپ شد، در 15 چاپ شد. بعد دیدم که اونجا یه چیز کم داره، معلم پژوهنده نداره. تیچرز از ریسرچ یا حالا واژه‌های گوناگونی هست. معلم پژوهنده را جناب دکتر محمدی واضحش هستن.
که یادمونه باید بگیم به نیکی بماند. اقدام پژوهی را جناب دکتر عباس بازرگان وضع کردن برای اکشن ریسرچ. برای معلم پژوهنده اون تیچر از ریسرچر را بگیم. منم خودم پژوهش در عمل گذاشتم یا پژوهش هین عمل، چون اقدام پژوهی را درست نمیدونم. حالا اینجا بحث واژه شناسی نیست، اگر لازم بود من عرض میکنم. دیگه اون کمه یک کتاب دیگری نوشتم تحت عنوان راهنمای معلمان پژوهنده، تحت عنوان پژوهش در عمل چیست، معلم پژوهنده کیست. اینم خیلی استقبال شد، 120,000 نسخه چاپ شد. بعد این دوتا موند و یه مقدار کار کردیم در آموزش و پرورش. حدود 18 سال 19 سال من در آموزش و پرورش با معلمان پژوهنده سر کار دارم. یعنی تا حال نتونستم آمار دقیقی به دست بیارم، ولی بر مبنای تیراژ کتاب و بر مبنای دوره‌های پژوهش در عمل یا اقدام پژوهی که معلمان در ایران دیدن، فکر میکنم 400-500 هزار معلم را آموزش دادم، یا به صورت حضوری یا از راه دور یا در سخنرانی ها و به نحو انها. این مال آموزش پرورش بوده. جهت اطلاعاتون میخوام بگم چجوری ایرانی شده، بعد برگردم مباحث پژوهش در عمل را بگم. الان خوشبختانه در هر یک از استانهای ما یک گروه پژوهشی که تحت عنوان همون گروه پژوهشی نامیده میشه در معاونت پژوهشی هست که اینا متشکل از حدود 17 نفر، اکثر هم دکترا و گاهی هم فوق لیسانس هستند. تمرکز برخی یا بخشی از فعالیت اینا روی بحث معلم پژوهنده و پژوهش در عمله. هر سال هزاران نفر از معلمان کشورمون الان پژوهش‌های خودشون را انجام میدن و میفرستن به منطقه، در منطقه ارزیابی میشه، میره به استان ارزیابی میشه. علاوه بر اینکه برای بهترین ها جوایزی داده میشه، بهترینشون هم فرستاده میشه تهران که کشوری اسمشون رو گذاشتن. از هر استان یک نفر به عنوان کشوری انتخاب میکنن. حالا بعدا اگر خواستیم این یه شکل گزارش یه معلمه. الان من میکنم خدمتتون چگونه توانستم با انتصاب انتظامات انرژی و رواج فرهنگ صرفه‌جویی در مدرسه گامی در جهت عملیاتی نمودن شعار سال 93 باشد. این خانم اومده خیلی کار خوبی انجام داده. اومده گفته که برق زیاد مصرف میشه، چیکار بکنیم؟ بچه ها و خود معلم‌ها و خود مدیر در برق صرفه‌جویی بکنن و آمار و ارقام و دیتاهایی که داره با اینکه به آموزش به این شکل ارتباط نداشته، ولی این کار رو انجام داده و من دیدم خیلی جالبه. یا این خانم میدونم کاغذ یاد بیشتر خانم هستن، بعد حکیم خانم محمودی، چگونه میتوانم عملکرد حافظه فعال دانش آموزانم را در درس انشا تقویت کنم. تونسته قشنگ شخصیت سازی و سازی و اصلاحی و بحث نوشتن و نگارش را در بچه ها به نحو اصلا تقویت کنه. اینا ارزیابی میشن بر مبنای یه فرمتیه که چند آیتم داره. اینا را میخونیم ما ارزیاب ها، یا هر کسی که ارزیاب باشه ارزشش رو تعیین میکنیم، اعتبارش را میسنجیم. اینو از اینجا شروع کردم. میخوام بگم که شما یه مقدار خوشحال باشین که این کار در ایران 20 سال شروع شده. یعنی اون صحبت‌هایی که آقای پرینگ فرمودن و یا استنهاوس، حالا لارنس استنهاوس خیلی حرفای قشنگی میزنن. ما تونستیم اینو در ایران پیاده کنیم. یعنی من به عنوان یه معلم که الان در خدمتتون هستم حاضرم به همه سوالاتتون
جواب بدم، چه اونایی که انتقاد هست و هست، چه اونایی که موفقیت هست چه هست، که ما چگونه توانستیم این تفکر را در آموزش و پرورش ایران امروزمون پیاده کنیم با تمام مشکلات و با تمام دستاوردهاش. اینو اول عرض کردم، خیلی بیگانه از این قضایا نیستیم. من آقای دکتر از شکوزش چقدر وقت دارم؟ وقتش رو دقیق بگیریم. ایشونی تموم کنم. من چقدر؟ فکر کنم اگر نشه به شما توی 7 دقیقه عرض یه جنب، چون مباحث در جنب دانشجویی تئوریش من عرضم این بود که من اتفاقا اینجا یادداشت کرده بودم که اول مباحث نظری، بعد تجربه عملی. آیا تو مباحث نظری را من میگم، ولی نظرم این است که تجربه عملی را باید تاکید کنید. ولی از نظر اکادمیک و بحث نظری درسته، بدونیم که این چیه اون چیه، ولی من اون رو میرم. ولی اگر یه روزی الان نباشه، فرصتی باشه، در یک روز دیگری من علاقه‌مندم که تمام وقت اون تجربیات ایرانی را در اختیار دوستان عزیز قرار بدیم و من الان 50 نکته ایراد در آوردم از این گزارش‌ها. اینا که میخونم بوده از پارسال تا 3000 تا اینا را خوندم. همین، یعنی حالا اگر می‌خواستید در واقع مباحث کلی بگی، بله، به جای یعنی الان این چنین درک شده و من خوندم که صفحه 155 این کتاب همیشون ریچارد پرینگ نوشتن که this is not an action research. بله، این action research نیست در واقع، عنوان. بعد حالا توضیح میده که چرا دو سه نمونه توضیح داده که این action research نیستن. برای اینکه اگر یعنی چون میخوام وارد بحث چالشی بشیم که قطعا یادگیری اتفاق بیفته، در ایران در واقع چه فهمی از اکشن ریسرچ شد؟ یعنی این مباحث نظری چگونه بازتاب عملی پیدا کرد؟ بله. ببینید من در این کتاب در اولش گرایش‌های فکری خارجی‌ها را آوردم اینجا. یک دید اول برای پژوهش‌های تربیتی پوزیتیویستی، یعنی میگفتند اگر ما میخواهیم مسائل تربیت را حل کنیم، گروه افراد اکادمیک و پژوهشگر حرفه‌ای دانشگاهی، بعد از این قائل گفت دانشگاهی هم اکادمیکه، بر مبنای تفکر پوزیتیویستی باید برنجیم. این قرن 19. بعد از اون آمد به یک گرایش عملی تر، افرادی که بیشتر به عمل توجه داشتن، مثل شام یا خود جان دیوی و یا همین افرادی که از اینا اسپردیم، اینا گفتن نه، ما باید خودمون در عمل و معلم در کلاس همونجوری که گفت و پرینگ منم در یک کتاب هم ازش نقل کردم، نقل میکنه که همونطوری که شما گفتید هیچ کسی مثل خود معلم نمیتواند مسائلش را بشناسد. پس بنابراین ما باید به معلم‌ها روش تحقیق پژوهش، روش تحقیق عملی را یا اکشن ریسرچ را یاد بدیم تا اونها مدد اون روش که ساده تر از اون مراحل پژوهش دانشگاهی بتوانند به مسائل خودشون پی ببرن، که من اون مراحل را تحت عنوان آوردم در اینجا هست که اکثرا امروز در کشور ما به این شکل پیش میره. ما در ایران در حقیقت از پژوهشکده تعلیم و تربیت شروع شده. وقتی که میگیم یعنی پژوهشکده تعلیم و تربیت از اونجا نشت کرده به جاهای دیگه آموزشی تا اونجایی که من خبر دارم. مثلا الان من 2-3 سالی با کانون پرورش فکری کار کردم، یا یه موقعی رفتیم در نشست سوادآموزی کار کردیم. منظور هرچی باشه منبعش از پژوهشکده بوده تا اونجا که من اطلاع دارم. قبل از اون حتی یک کتاب هم نوشته نشده بود به فارسی، یعنی میشه 1374 و 5. یعنی شما یک کتاب فارسی تحت عنوان پژوهش در عمل قبل از این تاریخ نمیبینید. ما ذهنمون این بود، تعریفی که من انجام دادم در اون موقع در یک جزوه، اولین جزوه این بود منتشر شد، هیچی نبود، یعنی با این معلم‌ها کار میکردن. اینجا یه مصاحبه‌ای که شده بود گفتیم پژوهش در عمل
یک نوع رویکرد پژوهشی است که افراد درگیر در کاری برای حل یا کاهش مشکلاتشون خودشون به تنهایی یا همراه همکارانشون به صورت روشمند و هدفمند دست به پژوهش میزنن. این مبدأ فکری ما هم میریم به معلمان میگیم شما به عنوان هم معلمان هم پژوهشگران اول باید بیای ببینید مشکلت در کلاس چیه، یعنی توصیف وضعیت موجود اسمشو گذاشتید. اینو من از متنیف و همکارانش گرفتم به کتاب شنبه آهنجیان ترجمه کرده. اونجا میاد میگه من معلم کلاس مشکلم این میخواستم بدونم الان اونجا را بحث میکنیم این انشا به نظر من اکشن ریسرچ هست، حتما هم هست، چون بچه ها با انشانویسی مشکل داشتن، علاقه برای انشانویسی نداشتن. این خانم آمد گردآوری اطلاعات کرد تا ببینه، ما میگیم گردآوری اطلاعات برای 3 منظور. چی هستن ها؟ چرا هست؟ چه باید؟ یعنی گردآوری اطلاعات دیتا گدرینگ میکنه برای پاسخ به 3 سوال. الان وضع چیه؟ یعنی وضع دانش آموز از نظر انشا چجوریه؟ خوبه بده؟ دیتا بیاره نشون بده، نمراتشو، حرفاشو، مشاهدهشو. چرا چنین هست؟ تحلیل بکنه. برای تحلیل روش گفتیم چه باید کرد؟ راه حل‌ها. بعد از اون ارزیابی. در این کتابم روش من در یکی دیگه نوشتیم تشخیص، تغییر، ارزیابی. تشخیص یعنی این 3 مرحله است. یعنی مشکل را تشخیص میدیم، دید ما اینه. وقتی که تشخیص دادیم تغییر میدیم اونو، یعنی راه و روشی به کار میبریم تا اینکه اون وضع را تغییر. بعد میاییم همونطور که اشاره کردیم به مدد دوستان منتقد، به مدد آزمون‌هایی، به مدد نمیدونم اسنادی، این روش جدیدمون را ارزیابی میکنیم، بعد اعتبار سنجی میکنیم، ولیدیشن ببینیم آیا این ولید هست یا نه این رفتار ما. این ولیدیشن هم به این شکل است که میدیم متخصص میبینه، میدیم همکار میبینه یا عزیزمون میبینه. این نگاه ما در ایران. من فکر کنم اگه سوال دوستان شاید باشه من دیگه وقت بیشتر بفرمایید. عرض سلام خدمت شما. من بر اساس برداشت ناچیز خودم که از مطالعاتی که داشتم راجع به اقدام پژوهی یا اسمش رو بزنید پژوهش در عمل که دقیقاً منطبق باشه با دیدگاه شما، 3 تا پیش‌فرض اساسی رو در این پژوهش میتونم استخراج کنم. یکیش 3 تا چی؟ پیش‌فرض اساسی است. بله، 3 تا شرطی که این پژوهش باید داشته باشه تا عملی بشه. یکیش آزادی عملی، یعنی معلم باید آزادی عمل داشته باشه تا بتونه پژوهش در عمل رو انجام بده. اون وقت با ساختار متمرکز نظام آموزشی ایران که متاسفانه همه ما کسایی که به عنوان معلم باهاش درگیر هستن اینو میشناسن، چجوری این میتونه معنی پیدا کنه؟ این 1. 2 مسئله دوم فضای باز نقده. مخصوصا شما دارید از این صحبت میکنید که معلم باید با آغوش باز همه نقدها رو بپذیره و حتی کریتیکال فریم داشته باشه. در ساختار نظام آموزشی ما بازم این یه چالشه. با نهایت احترام به همه معلمان خود ما میدونیم که یه نوع نگاه محافظه‌کارانه به آموزش وجود داره، یعنی نمیتونن دیدگاه رقیب رو بپذیرن. درست. و از طرف دیگه یه نوع توانایی پژوهشی معلم باید داشته باشه، به اون تسلط پژوهشی باید رسیده باشه. حالا همه ما بازم میدونیم که آموزش و نظام آموزشی چقدر ناکارآمده که نمیتونه به اون پیامد مورد نظر برسه. آیا با همه این بحث‌ها اقدام پژوهی یا پژوهش در عمل یا معلم به عنوان پژوهشگر نمیتونه بازم همون رنگ گل آب داشته باشه یا فقط یه برنامه؟ خیلی خوبه، سوالای خیلی خوب و متینه. من از آخر میگم. اولا اینکه معلمان این کار رو انجام میدن که دوره دیگه باشه. پس این فرمایش شما این یکی فعلا بذاریم کنار. یعنی ما از همه معلمات تعداد ساکن نمیخواهیم که برو تحقیق کن بیا بگه من چه کنم. اینا 24 ساعت، 18 ساعت بعد این کتاب رو دارن، کتاب‌های دیگه رو دارن، در سمینارها شرکت کردن، در کنفرانس‌ها شرکت کردن، در هفته پژوهش شرکت کردن. افرادی هستن که با من در تماس هستن، من ایمیلمو دادم، تلفنمو دادم، اشکالی داشته باشم میپرسن. پس در درجه اولی آموزش نسبی دارن و کسانی پژوهش میکنن که آموزش نسبی داشته باشن.
اون دو اصل را که گفتیم کاملا فرمایشتون درسته. از نظر تئوری آمده که چنین باشه، من در این کتاب آوردم. اما ما نسبی قضیه را پیش میریم. اولا اینکه معلم پژوهنده، من اینجا عرض کردم تغییر و تحول در کلاس درس و مدرسه. هاپکینز میگه، اون رو کتابش هم در ایران ترجمه شده، دیوید هاپکینز، اونم خیلی از اون برجسته هاست. میگه معلم باید به دنبال مسئله‌ای برود که ارتباط به شغل او داره. یعنی معلم، منم معتقدم به این، نباید دنبال این برود که فرض فرما فلسفه آموزش و پرورش ما دگرگون بکنم. من اینو اندیشگران، حکومت و قسمت بالای رأس هرم اجتماعی باید بیاندیشه و عمل بکنه و انتقاد بکنه و من و شمایی که منتقد انتقاد بکنه تا درست بشه. اما معلم در سر کلاس بیشترین مشکلش در تدریسه، در ارزشیابیه، در رفتار با دانش آموزه، در رفتار با معلمان دیگره. یعنی آقای دکتر کنم با صدای خوبشون از این عنوان‌ها چند تا بخونن، من 50-60 عنوان آوردم، عنوان نمونه پژوهش در عمل و نقد بکنیم ببینید آیا اینا پژوهش در عمل هست یا نه. بفرمایید. چگونه میتوانم ایجاد ارتباط با دیگران را در دانش آموزان تربیت کنم؟ مثلا روابط اجتماعیه، بچه‌ها رو به مشارکت دعوت میکنه، کارهای گروهی انجام میده، روزنامه دیواری انجام میدن، بعد در سر کلاس با همدیگه بحث‌های کوچیکی انجام میدن. فرضاً راه‌های مؤثر ساختن تکلیف خانه دانش آموزان. بله. تکالیف خانه یکی از مشکل‌ترین مسائل آموزشی امروز ماه. توجه فرمودید؟ بعضی معلم‌ها زیاد تکلیف میدن، بعضی معلم‌ها میگن 20 بار بنویس، بعضی معلم‌ها و خانواده‌ها خیلی ازش ناراحت هستن. ببین دوست عزیز، مرسی آقای دکتر. اکنون و اینجا مسئله پژوهش در عمل آقای دکتر. اکنون و اینجا. یعنی مشکل من اکنون و اینجا چیست؟ و در سر کلاس. این خیلی اون یعنی من تصورم اینه، اونقدر معلم ما در کلاس آزادی داره روش تدریسش را بهتر بکنه. تصورمه، چون منم با معلمان هستم دیگه و اینا مدام میاد. سوال دیگه من بفرمایید استاد عزیز. سلام عرض می‌کنم. سلام علیکم. آقای دکتر، من جزو کسایی هستم که تقریبا 10 سال پیش تربیت مدرس اقدام پژوهش زیر نظر حضرت علی دوره دیدم. سال 90 هم دانشگاه فنی، چون عضو علمی دانشگاه فنی هستم، اونجا هم تشریف داشتم در پژوهش. منتها الان که دانشجوی پی اچ دی شدم این سوالا به ذهنم رسید در مورد اکشن ریسرچ. یکی اینکه مبنای فلسفی این رویکرد چیه؟ مبنای فلسفیش. بله. آیا این رویکرد در واقع یک رویکرد کمیه، یعنی از دیدگاه پست پوزیتیویسم به لحاظ پارادایم تبعیت میکنه؟ آیا کوالیتیتیو ریسرچ یا میکسته؟ یه سوال اینه. سوال بعدی اینه که خب حضرت در اون مراحلی که فرمودید یه بخشش به اصطلاح شواهد تشخیصیه، یه بخشش شواهد قضاوتیه. بله. درسته. و مقصد در شواهد یک، شواهد دو. و مقصد در اولویت بندی راهکارهاتون در واقع شما هیچ روشی رو برای اولویت بندی راهکارها پیشنهاد نفرمودید. که سوال من اینه آیا میشه از تکنیک‌های اولویت بندی مثل AHP یا تاپ 6 در اولویت بندی راهکارها استفاده کرد یا خیلی ممنونم، سپاسگزارم از لطفتون. خوشحالم که دوست عزیزمون مراحل بالا را طی می‌کنند و ما انشاءالله بعد از این از شماها می‌آموزیم. مبنای فلسفی اینه: یک، سنک و جنس پژوهش در عمل از نوع پژوهش کیفیه، کوالیتیتیو ریسرچ. اما اگر کسی بیاد کمی هم درش ازش استفاده کنه، نه گناهی نه اشکال داره. اما اگر بیاد بر مبنای اینو ما ایراد میگیریم، بر مبنای تفکر کمی صرفا پیش بره، پژوهش در عمل اون نمیشه. برای آنکه اینجا تأمین پذیر نداره، اینجا نمونه معرف نیست، اینجا محاسبه نمونه اصلا بر مبنای فرمول ها نیست. ممکنه جامعه همون نمونه باشه، جامعه نمونه همون جامعه باشه. پس بنابراین کوالیتیتیو 100%،
از جنس کیس استادیه، از جنس کیس استادیه، نه همش کیس استادیه، چون اکثرا مورد. ببین اینجا الان مورد در کلاس ایشون انشا مورد بوده، درست شد؟ و از نظر تفکر فلسفی در حقیقت پراگماتیستی، از جان لیو الهام میگیره، از شاون الهام میگیره، عملگراست، بعضی ها گفتن حتی مارکسیستیه چون که به عمل تاکید میکنه. من میگم سعدی هم عملگراست دیگه، به عمل کار برآید، به سخندانی نیست، 2 ساعت گفته چون نیم کردار نیست. تو سعدی هم میگه عمل دیگه. اون جان پراگماتیستی و هستم خیلی هم خوبه. پس بنابراین فلسفه پراگماتیستیکه و کوالیتیتیو ضد پوزیتیویسمه و ضد ها اصلا نقدی که شده اگر وقتی بود همونطور که استاد اشاره کردم پرینگ بود، من هم در اول 3-4 صفحه پژوهش دانشگاهی را نقد کردم که بر مبنای کوانتیتیوه در حقیقت دیگه وقتی هم که گذاشتیم اولویت بندی آقای دکتر جان؟ اولویت بندی من خیلی فکر کردم دیدم خیلی هم ره به جای نمیبرم. بگو چه؟ برای اینکه ما میگیم اکنون و اینجا، برای اکنون و اینجا ما فرمول نمیتونیم وضع بکنیم که شما پرایوریتی را میاریم. درست میگه ایشون، ببینید پژوهش در عمل معلم میره گردآوری اطلاعات میکنه، تجزیه و تحلیل میکنه، بر مبنای تجزیه و تحلیل راهها را پیش بینی میکنه. باقی الان اینجا از معلمان 12-13 راه را ردیف میکنه، میگه 1 2 3 4 این راهها به نظرم رسید. ایشون به حق میپرسن این از کجا شما تشخیص میدی راه 12میه؟ من اینجا اشاره کردم تصورم اینه، بر مبنای تشخیص خود معلم. استاد عزیز ببین در پژوهش در عمل خود معلم سلطان شهرشه، سلطان کلاس معلمه، ولی باز برای اینکه یک طرفه به قاضی نره از همکاران استفاده میکنه، از پیشینه تحقیق استفاده میکنه، از دیگران، ولی تصمیمی که باید میگیره همون آقای پرینگ هم میگه، دیگران هم میگن خود معلمه. اینجا عین این جمله را من آوردم، نوشتم اگر یک جایی گیر کردی، با تناقضاتی روبرو بودی، دیدی حرفهای متشدد زیادی به دست آمده، راه منطقی خودت تصمیم بگیری. چون کلاس مال شماست، من یه جوری کلاس اداره میکنم، آقای دکتر یه جوری دیگه. تصمیم با ماه، با توجه به خواست شما. ولی الان یکی دیگه بیاد اینجا دست بگه تو یه جوری دیگه دست که چه از کنه با شما صحبت کنه. پس بنابراین من برای اولویت بندی پیش نیومده، ولی اگر چیزی میدانی به من یاد بده که من تشکر کنم، به اسم شما هم ثبت بکنیم اینجا، ایمیل هم اینجا هست، تلفن هم هست، من در خدمتتون هستم. خانم بفرمایید. ببخشید. خیلی ممنون از موضوع جذابی که برای خیلی خوشحالم از آشنایی با شما. یه نکته‌ای که پرینگ اشاره کردم بهش این بود که برای جلوگیری از اون سوگیری که توسط معلم ممکنه اتفاق بیفته، در واقع کریتیکال فرمزی ممکنه داشته باشه. میخوام سوال برام پیش اومد که توی تجربه‌ای که شما داشتید تو مدارس ایران این اتفاق تونست بیفته؟ ببینید خانم مادر، هم قراره که من بگم، حالا ما بایاس میگیم دیگه، در این بر میگم بایاس. نمیدونم انشالله اگر امروز وقت شد یه روز دیگری بشینیم من از شماها بیاموزم. من معتقدم آدم بدون سوگیر وجود نداره. هر کسی سوی خودشو داره. کسی که الان مثلا معلم ادبیاته، برای ادبیات یه نوعی نگرش داره، یه سوگیری خاص داره. هر کاری بکنید از معلم ادبیات دیگه متمایزتر درس میگه. پس اگر ما سوگیری را به اون معنا بگیریم که اصلا و ابدا از حالت فردی و شخصی در بیاد و به ماشینی تبدیل بشه، من به چنین چیزی شخصا اعتقاد ندارم. حالا ممکن اشتباه بکنم، منو بعدا اصلاح میکنید، اما تعصب بیخود تعصب ضد تعقله. تعصب بیخود آدم را به جهالت میکشه، و ضرب المثل‌های گوناگون داریم. یک طرفه به قاضی نرو، یک طرفه به قاضی نرو است که میگه به اون
کریتیکال فرندت ببر بده بگه ببینند و اینا، ولی معلم بالاخره نوع سوگیری داره، حتی احساسش را باید به کار ببره. پژوهش در عمل خودمونیه، غیر رسمیه، درونیه، مشارکتیه، دموکراتیکه، احساسیه. از اون پژوهش شما میگین احساسی نباید باشه. من پژوهشی را خوندم معلم با گریه تحقیق آغاز کرده، آخر شاگرد را برده خونه‌اش با اجازه پدر مادرش نگه داشته، یه مشکلی داشته، اون مشکل را معالجه کرده، حل کرده، بعد آورده تحویل پدر مادرش داده. دختری بوده اشک میریخته، این خیال میکرده همش سر کلاس این گریه میکنه. گفت من اینو کشیده بودم دخترم تو چرا همش گریه میکنی؟ گفت من گریه نمیکنم. گفتم با اون اشک‌ها چی؟ گفت اون میاد دیگه. مادرش خواستم اومد، مادرش گفت یه ضربه به این بچگی خورده و اینا، اون اشکدانش خرابه، مدام اشک میاد. بالاخره رفتیم پیش یه دکتری، گفت 1000 تومان پول میخوام. گفتم آقا من معلمم، ایشون هم وضعش اینجوریه. اونم یه دکتر بسیار شریفی بود، اسمش هم آورده زنجانه. بعد بالاخره به این نتیجه میرسم که باشه بیار مجانا عمل کنم. میاره مجانا عمل میکنه، دختر بدونه هیچ گونه دیگه اشک در سر کلاس آماده میشه. این سراپا احساسه. این دیگه نوعی خیلی ترسونه. آجا پروفسور زاویه بزرگ بود. دوستان یک سوال دارم چون من گیر اومدم خیلی نه روحانیت در از جهیت. من فقط ببخشید یه 10 دقیقه هم روش شناسانه یه سوالی از آقای دکتر قاسمی دارم که دانشگاه درشون کار می‌کردن و تجربه زیاد دارن و اون اینه که این مراحلی که فرمودید که مرحله اول مواجهه با مشکله و مرحله سوم هم که چه باید کرد. بله. مشکل به لحاظ تئوریک یعنی چی؟ یعنی گیر و به اصطلاح دیفالتی که فرد پیدا میکنه یا در هر صورت میتواند خود این مشکل یا تحلیلش یا رسیدن این مشکل خواستگاهش یه بحث تئوریک میشه. یعنی شما به اتکای وضع مطلوبی، به اتکای بحث نظری که داری که فکر میکنید مثلا بچه ها باید اینطوری آموزش مثلا درس مثلا انشاشون اتفاق بیفته، میگه ها این مسئله منه یا مشکل منه. آیا بدون معلم ما اگر که بحث‌های نظری مرتبط با اون حوزه رو بلد نباشه و فقط احساس کنه مشکله، گاهی اوقات گرفتار شبه مشکل یا به اصطلاح مشکل نما به جای مشکل نشه. این قسمت اول که مثلا میگه من فکر کنم مشکل اینه، حالا شاید اصلا مشکل این نیست، فکر میکنه این مشکله، به دلیل اینکه اون اطلاعات نظری خوب نداره یا ریشه اصلی مشکل، یعنی فقط به اصطلاح ثمره رو ببینه اون ریشه رو نمیبینه. این نکته دوم هم بحث مربوط چه باید کرد. چه باید کرد آیا میشه معلم بدون ارتباط با بحث‌های نظری یا علمی، نمیگم پوزیتیویستی، نه با نگاه علمی بحث‌های نظری و مرسله رو بدونه که بدونه چی باید کرد و با یک روش آزمایش خطایی به تعبیر کار بکنه ببینیم چه میشه، زد اونجا نشد تو برمی‌گردیم از اون. اینطوری نمیشه، کاری نوعی به تعبیر سطحی هم نیست. حالا من تحلیل رو مسئله کردم درست فرمودم. اولا اینکه میگن که متخصصان پژوهش در عمل در پژوهش در عمل مثل پژوهش آکادمیک مسئله نداره. اون شکلی که متغیراشو تعیین بکنیم و سعی کنیم رابطه دو تا متغیر را پیدا کنیم. یعنی دیفیکالتی داره. یه دقیقه هست. یه جنرال آیدیا یا جنرال آیدیاست. یک ایده کلی است. ببینید یه احساس در درجه اول. الان عرض می‌کنم فرمایشتون درسته، کاملا مسئله رو خوب مطرح کردید. یعنی اول معلم میاد مثلا الان انشا سر کلاس انشا می‌بینه همه خوابه. موضوع انشا جذاب نیست. یکی ریاضیات می‌کنه، یکی فیزیک می‌کنه. این الکی هر کسی یه چیزی نوشته. این در این یه نوع سوال به وجود میاد. اولا اینکه آقای دکتر زاده کسی معلم پژوهنده است که رفلکتیو باشه. رفلکتیو یعنی چی؟ رفلکتیو یعنی متفکر، خردورز، اندیشگر، متأمل، یعنی نسبت به مسائل ژرف می‌دهد.
اونجوری نظری هم باید داشته باشه. بله رفلکتیو نظری داره دیگه. من وقتی تفکر داشته باشم نظر دارم دیگه. یک دوم که باید نظر داشته باشه. اینا باید معلم با چرا در دوره‌های تربیت معلم فلسفه آموزش پرورش درس میگه، برنامه‌ریزی درسی میگه، فلسفه هم میگه، برای اینکه یه مقدار اون باشه. اما این وقتی که مسئله‌شو مطرح میکنه یک طرفه به قاضی نمیده که به قول شما الکی از خودش یه چیزی در بیاره، میگه وضع چنین. ما اونجا میگیم وضع چنین را با در ارزیابی اومده آیا مسئله را با مستندات خوب و مناسبی مطرح کرده. این ببینید از طریق موضوع با مسئله بر اساس مستندات و شواهد کافی بیان شده است. یعنی همینجوری میگه بچه‌های انشانی می‌نویسن چه مستنداتی داری؟ به اصطلاح فکشوال یا مستندات تئوریکال؟ نه هم تئوریکال هم فکشوال، هر دو تا باید مثلا به لحاظ بحث علمی هم بدونن که انشا اصولا چه بحث‌های نظری راجبش هستش یا مثلا که حالا اون دیگه می‌بینید خیلی شاید به اون سطح عالی‌تر نره، ولی بالاخره باید یه دید نظری داشته باشه. بعد اون که میره گردآوری اطلاعات میکنه بگه چرا اسمش چی میگه؟ گردآوری اطلاعات میکنه. میاد از حاج آقا میپرسه، از آقای دکتر میپرسه، از این جمع میپرسه. ما اونجا میگیم مشاهده، مصاحبه، اسناد، گاهی هم پرسشنامه. من با پرسشنامه در پژوهش درآمد مخالفم، اصلا با پرسشنامه در تحقیق مخالفم، مخصوصا در ایران، چون اعتبارش بسیار پایینه، مگر اینکه استثناء نظرسنجی نباشه، حالا بحث دیگریه. بنابراین اونجا یک طرفه به قاضی نمیره. من فکر میکنم مسائلش را ریشه‌ای باید پیدا کنه و درست. اون بخش دوم چی؟ کدوم بود؟ بخشی که باید چی کار کردن؟ باید چی کار کردن از این اون میپرسه. تحقیق مطالعات پیشینه میکنه، کتاب میکنه. الان برای اینکه یه مقدارم تو به کارهای شما ارتباط داشته باشه، چندین تحقیق داریم ما که چجوری بچه‌ها را به نماز جماعت در مدرسه علاقه‌مند ساختن. خب این آقا یا خانم علاوه بر اینکه خودش یه پرسجو کرده، رفته مثلا از آقایونی که اهل نظر هستن از اونها نظر خواسته. خب بالاخره جستجوگره دیگه، باید راهشو پیدا. سپاسگزار. ببخشید خانم آقایون، من خیلی سریع من فکر می‌کردم یه مقدار وقت بیشتر خواهم داشت و مطالب بیشتر آورده بودم، حالا دیگه با عجله ببخشید دیگه. خیلی ممنون مجدد به حضورتون دکتر. من دوستان کاراتون مقاله ارسال شده و بعضا تو ایمیل ها این ارتباطات در مورد ارتباطات علمی ادامه پیدا میکنه. همچنان میشه در مورد راجع به مقاله باز حرف زد. من فوروارد میکنم ایمیل ها رو اگر خطا با دکتر هست بدونیم ادامه بحث رو داشته باشیم، برای اینکه اگر در وزارت بنده بود که من هم در واقع یا حتی میشه توی ایمیل زده بودم خود ریچارد هم آمادگی شنیدن سوالات شما رو داشتن، همونجوری که در واقع روز چهارشنبه سخنرانیشون در کنفرانس فلسفه انجام شد. من یه فیدبک بهشون دادم، مجدد یه فیدبک در تکمیلی رو راجع به صحبتشون و کامنتایی که در واقع داده شده. اگر سوالی از بابت این چپتر هست رو بفرمایید. نکته که برای خود من خیلی آموزنده بود هم از صحبت‌های دکتر و همین که از این بحث که مجدد بعد از 10 سالی فرصت کردیم دور درس مجدد مرور بکنیم که آن چیزی که در ایران خیلی احتمالش هست که ما بهش دچار بشیم و مشاهده که با خبر خوششون در دستان 10 سال داریم میگن که دچار نشدیم، این که به شدت ما سمت اون چیزی که دچار کنیم اسمش رو تکنیکال رشنالیتی میفتیم در ورطه این که در واقع فرم ارزشیابی معلم ها دارن به نام درس پژوهی در این میفتیم که در واقع این فرم رو در واقع جواب بدیم. اون هم مواردی افتادیم شدید عرض کنم که این الان تو چاله همین هستیم. اینو دیگه شما منتظر نباشید. اگر من گفتم خیلی علاقه‌مند بودم تجربه عملی را بگم و از اون برتر جویی و برتر طلبی و برتر گزینی، یعنی کشور برترها، گفتگر برتر،
نمیدونم معلم برتر، پاسبان برتر. آقا برتر این عامه چی شد؟ الان ما گرفتار شدیم در پژوهش درمان. من یه سالی از مازندران یک خانمی اومد گفت آقا اونم پژوهشکده بود. آقا قاسمی تو را خدا هر روش ایرانی که من برم اون موقع محکم میدادیم. آقای دکتر اونجا بودن، جایزه محکم میدادیم. من به شوهرم قول دادم اگر برتر شدم مهدی نصیبم شد بدم به شوهرم. تو را خدا یک کاری کن من برتر میشم. بدم کلم دارم بیچاره شدیم. 10 سال من دارم از پژوهش در عمل اینور اونور داد میزنم. نتیجه آخر چی شد؟ الان همین شده. الان آرایش میدن، جلد بگیر فلان بگیر تا منو فریب بده که من پژوهشگرم. دورورش و فلان، حرفای قشنگ، شعارهای قشنگ، هی میخواد مثلا، در صورتی که من فقط دنبال اون روشم. اصلا ورق میزنم به چه روشی توانسته این کار رو انجام میده. میبینم روش ها بسیار داری. حرف آقای دکتر اینجا هست، عمق نداره معلم، بنیادین فکر نمیکنه. اون مشکل هست. و در واقع نکته دوم این مقاله این هست که توی صفحش 2-3 بار نوشته که this is not action میشه، this is not action. اینو من توصیه میکنم دوستان رو بخونن. اونجاییست که در یکی از اونجایی که میگه this is not action نیستش، اونجاییست که پژوهشی در واقع انجام شود که مبانی تئوریک نداشته باشد. یعنی در واقع معلم به علت نداشتن تسلط بر چارچوب نظری پشت آنچه که انجام میده. یعنی ممکنه ریاضی بچه‌ها خوبتر بشه، ممکنه انشای بچه‌ها بهتر بشه، ممکنه تکلیف رو در واقع بهتر انجام بدن. اما اگر اون اینتنشن و موتیو و اون نیت‌هایی که پشت این عمل هست که در واقع هم چارچوب نظری پشت این عمل رو مورد واکاوی قرار ندید و اون مبنای نادرستی باشد، this is not action. اون رو ما نداره. کجا ایران ضعف داره. یعنی در واقع اصلا چارچوب نظری. نه اون چارچوب نظری به اون چیزه. من در صفحه 53 چه چیزی پژوهش در عمل نیست. عین این قضیه را آوردیم اینجا. یعنی هر چون میگه مثل که یا اون از من یاد گرفته یا من از اون. حتما من از اون یاد گرفتم چون مسیطر از بنده بود به نظر. ببین می نوشته کتابخانه‌ای نیست، مطالعات تاریخی نیست، تغییر ولی آقای دکتر انشاءالله بمونه برای دفعه بعد. من در اینجا یه مقدار میتونم دفاع کنم از اینکه فکرم اگر نباشه غیر مستقیم شاید هست. ببین یکی میگه اینجا اسمش یادم رفت، انسان ها آنچه را که میدانند همه‌شو نمیتونن به زبان بیارن. یعنی ابجکتیو شون نمیگه، رفیقشونه، اینم برندست همون بحث‌های شون آوردن اتفاقا. میگه که حالا من پیدا، میگه و من به این اعتقاد دارم. من بچه بودم در دبیرستان بودم، خیلی شاگرد تنبلی بودم. 10-11 تجدید داشتم. در تجدیدم داشتم. بعدش وقتی که معلم رو بدون بودم آقا نوک زبانمه. نمیتونم بگم نوک نمیدونم دروغ میگفتن یارا. یه روز ناخونگیر رو آورد گفت بیا ببینم بکشم این درد ببینم چیه این نوک زبان. همیشه میگه نوک زبانه. حالا من نمیدونم تلق میزدم یا راست میگفتم، اون ذهنیتم رو ندارم. ولی شاید میدونستم نمیتونستم بگم. ببین شما اگر در ترجمه خودتون دیدید هیچ میدونه آدم ولی نمیتونه به کلمه تبدیل بکنه. ممکنه معلم حاجا ذهنیت دقیق تئوریک که مثل تاریخ فلسفه تعلیم و تربیت میدونید و ذهنیت فلسفی داره، نتواند اون را به زبان فلسفی بیان کند، اما احساسش هست. اون یهو میبینی در یه شعر نمود پیدا میکنه، در یه نقاشی نمود پیدا میکنه، یعنی اون درون به صورت دیگری بودش میده. بله من به اینم اعتقاد دارم. اون های لرنینگی که هست و اون شهود انتیوشن که میگن خب خود اون چه داستانیه دیگه، این میفهمه که این ریاضیات اینجوری نباید تدریس بشه. حالا ریشه‌ش چیه و کجا شاید نتونه. ببخشید من معذرت ببخشید. متشکرم. خدا را شکر که از سرماخوردگی به